بیشتر مداراتی که من اینجا به شما معرفی میکنم مداراتی هستن که خودم طراحی کردم و شما هرگز نمونهشو هیچ جا پیدا نمیکنید. مداریو که امروز میخوام بهتون آموزش بدم اسمشو گذاشتم مدار شستی استارت زماندار. با اون مدار قبلی که اسمش مدار شستی استارت دو زمانه بود اشتباه نگیرینش، این کلن یک مدار دیگه و با عملکرد دیگه ای هستش. این مدار رو به سفارش یک کارخونه تولید کننده ماشینالات صنعتی طراحی کردم و براشون اجرا کردم. این مدار یک مدار خاص هستش. دوستان ببینید اینجا من یک شستی استارت دوبل و دوپل قرار دادم، یعنی هم تیغه باز داره هم تیغه بسته و وقتی شما این شستی استارت رو تحریک میکنید هر دو تا تیغه باز و بسته اون تغییر جهت میدن. این مدار میتونه برای دستگاه ها و ماشین آلات خطرناکی مثل گیوتین یا پرس ها استفاده بشه. چرا؟ چون اینکه اون شاسی استارت زماندار هستش و برای اینکه شما کنتاکتور KM1 رو فعال بکنید باید این شاسی استارت رو به مدت 2 الی 5 ثانیه به حالت تحریک نگه دارید تا این مدار عمل بکنه و کنتاکتور رو فعال بکنه. حالا اگر به هر دلیل به صورت لحظه‌ای این شاسی استارت رو تحریک بکنید این مدار روشن نمیشه و یا اگر این شاسی استارت رو بیش از 5 ثانیه به حالت تحریک نگه دارید دیگه این مدار میره به حالت آلارم و برای راه اندازیش باید این مدار رو ریست کنید. دستورالعمل‌های حفاظتی و ایمنی به ما میگن که نباید ماشین‌آلات خطرناک به سادگی با یک تحریک یک شستی استارت روشن بشن، چون ممکنه یه نقطه از بدن کارگر با اون شستی استارت برخورد بکنه اون ماشین روشن بشه یا یک ابزاری به اون شستی استارت برخورد بکنه و اون دستگاه روشن بشه. به همین خاطر گفتن که سعی کنید از این روش و از این الگوریتم استفاده بکنید. اجرای این روش با استفاده از PLC و سیستم های الکترونیکی ساده هستش، اما با استفاده از تایمر و رله تا به حال طراحی نشده بود. من اولین فردی هستم که این مدار رو با استفاده از رله و تایمر طراحی کردم. یه تجهیزاتی که تو این مدار به کار بردم به شما معرفی بکنم، بعد شبیه سازی این مدار رو با استفاده از برنامه شبیه ساز سیم و ریلی براتون انجام میدم. تو این قسمت مدار یک تایمر تأخیر در وصل قرار دادم، تایمر شماره 1 و یک تایمر دیگه هم در اینجا قرار دادم. این تایمر رو گذاشتم روی 5 ثانیه و تایمر شماره 1 رو گذاشتم روی 2 ثانیه. این هم کنتاکتوریه که قرار ما بهش فرمان بدیم، یعنی اصل فرمان ما و خروجی ما میشه این کنتاکتور. این هم یک چراغ هشدار هستش. این هم میشه تیغه باز تایمر شماره 2، تیغه بسته تایمر شماره 2، تیغه بسته کنتاکتور و این هم میشه تیغه باز تایمر شماره 1. این هم یک شاسی هستش، یک شاسی استارت هست، البته یک شاسی استارت دوبل که هم تیغه باز داره هم بسته و این هم یک تیغه باز از تایمر شماره 1 و این هم یک تیغه باز از کنتاکتورمون و این هم شاسی استاپ. من شبیه سازی با استفاده از این برنامه رو شروع میکنم تا شما عمل کرده این برنامه رو ببینید. کافیه اون بالا سمت چپ دکمه پلی رو بزنید تا شبیه سازی شروع بشه. اینجا رو ببینید دوستان، الگوریتم این مدار به این صورت هستش که شما برای روشن کردن این مدار و این کنتاکتور
باید دستتون رو به مدت 2 تا 5 ثانیه روی این شاسی استارت نگه دارید. اگر کمتر یا بیشتر بشه نشانگر اینه که یک خطایی به وجود اومده یا اینکه یک قسمت از بدن اون کارگر به این شاسی برخورد کرده و نباید تو اون لحظه به صورت ناگهانی روشن بشه، یا اینکه یک قطعه ای از اون ماشین یا ابزار دیگه ای به این شاسی استارت برخورد کرده و متوقف شده و بیشتر از 5 ثانیه هم اونجا میمونه و اونجا هم دیگه نباید این دستگاه روشن بشه. اول به صورت صحیح میخوام این مدار رو روشن کنم به مدت 2 تا 5 ثانیه. ببینید الان دستم رو رها کردم و کنتاکتور شماره 1 روشن شده. حدود 3 ثانیه دستم روی شاسی استارت نگه داشتم و باعث شد که کنتاکتور روشن بشه. حالا خاموشش کنیم. با استفاده از شاسی استاپ این مدار رو خاموش کردم. حالا میخوام یک تست اشتباه انجام بدم، تستی که در زمان خطا به وجود میاد. مثلا به صورت اتفاقی یک لحظه این شاسی استارت تحریک میشه. ببینید این مدار اصلا روشن نمیشه، کنتاکتور روشن نمیشه. شما اگر کمتر از 2 ثانیه این شاسی رو نگه دارید تایمر شماره 1 اجازه نمیده که این کنتاکتور روشن بشه. حالا میخوام خطای دوم رو امتحان بکنم، ببینیم چه اتفاقی میافته اگر این شاسی استارت بیشتر از 5 ثانیه تحریک بشه. اول اینکه بر اثر تحریک بیش از 5 ثانیه اون چیزی که مانع از تحریک کنتاکتور میشه و مانع از فعال شدن کنتاکتور میشه تایمر شماره 2 هستش. ببینید من الان این شاسی دو پل رو تحریک میکنم بیش از 5 ثانیه. الان چراغ هشدار روشن شد، به ما اعلام میکنه که این شاسی استارت بیشتر از 5 ثانیه تحریک شده و فعال شده و دیگه اجازه نمیده که این مدار روشن بشه و شما دیگه هر کاری بکنید این مدار روشن نمیشه تا زمانی که اپراتور رفع خطا بکنه و باید بیاد و شاسی استاپ رو تحریک بکنه و فشار بده. میخوام این مدار رو براتون تحلیل کنم تا متوجه بشید چطور این مدار رو من طراحی کردم و به وجود آوردم. این مدار 2 تا حالت حفاظتی داره. حالت حفاظت اولش میشه کمتر از 2 ثانیه. این وضعیت با استفاده از تایمر شماره 1 تامین میشه. اگر من دستم رو کمتر از 2 ثانیه روی این شاسی استارت نگه دارم این تایمر به زمان تحریک خودش نمیرسه. ببینید دوستان من این شاسی استارت رو دارم تحریکش میکنم و اما کمتر از 2 ثانیه و این مانع از این میشه که این تایمر روشن بشه، مگر اینکه در زمان بیش از 2 ثانیه من این شاسی رو نگه دارم تا تایمر روشن بشه. حالا دستم رو که رها بکنم کنتاکتور شماره 1 روشن میشه. حفاظت دوم با استفاده از تایمر شماره 1 تامین میشه. اینجا رو ببینید قرارش دادم روی 5 ثانیه. اگر بیشتر از 5 ثانیه بشه یک تیغه باز از این تایمر سر راه اون چراغ هشدار قرار دادم، در نتیجه این تیغه بسته میشه و این چراغ شروع میکنه به هشدار دادن و یک تیغه بسته از همین تایمر سر راه بوبین کنتاکتور قرار دادم و اون هم باز میشه و دیگه اجازه نمیده که کنتاکتور عمل بکنه. من این کار رو انجام میدم و بیش از 5 ثانیه نگهش میدارم. ببینید الان این تایمر شماره 2 فعال شده و وقتی بیشتر از 5 ثانیه بشه تیغه های باز و بستش تغییر جهت میدن و دیگه اجازه نمیدن که کنتاکتور فعال بشه و همچنین چراغ سیگنال رو هم روشن میکنن. اگر تا به حال عضو کانال من نشدید ممنون میشم دکمه سابسکرایب یا مشترک شدن رو بزنید، اون دکمه زنگوله رو هم فعال بکنید و منتظر آموزش های بعدی من باشید.